بسیار صحتمند باشید. به یک از ویدیوهای کانال روز خوش آمدید. امروز قرار است ما از شهر همیلتن به شهر کامبریچ کوچ کنیم و نشان میدیم که چه رقمی کوچ میکنه. تا آخر ویدیو همراه ما باشید. امیدوارم از ویدیو خوشتان بیاید. اینیم از کامیون ما که برای امروز قرار وسایل را داخلش بانیم که در خانه جدید ما ببرم. مله هم آمد که به ما کمک کنه. ما وسایل را نزدیک آسانسور میمونیم و فاضل آبیدشان میه وسایل را پایین میبره داخل کامیون میمونه. به اینجا برای کمشان نوشیدنی میبریم که زیاد کار کردم منده شدم. اینی هم از داخل کامیون. البته وسایل زیاد مانده تانست. بیرون هم خیلی بارانیه. در اینجا آبی داشت جمع خود امتحان میکرد. اینی هم از اتاقای ما که تمام وسایل پایین برده شدن. و اینی هم از ویوی قشنگ. پیش به سوی خانه جدید ما. یک یادی کردیم از گیم‌های قدیمی سابوی سرفر است. این مالی دهه 80. داریم کم کم به خانه جدیدمان نزدیک تر می‌شویم. در خانه جدید ما رسیدیم و مطر ما هم آمد. تمام وسایل خالی شد. ما ولی ها آمدیم داخل متر ششتیم که ببینیم چه رقمی هست.
اینی هم از ویدیوی کوچیکی ما. امیدوارم خوشتون آمده باشه. لایک و سابسکرایب یادتون نره. تا ویدیوی بعدی، خدا حافظ. بای بای.